بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد كما صليت على ابراهیم و علی آل ابراهیم انك حمید مجید. درود و سلام بر شما بیننده های عزیز افغانزون. دوستای عزیز، برنامه امروزی را ما اختصاص دادیم بابت ماه محرم و شهادت امام حسین علیه السلام و با 70 تن یارانش. دوستای عزیز، خواستیم یک چیزی ما آماده بسازیم با دوستان خود و ای را ما بیرون توضیح کنیم. دوستای عزیز، تا آخرین لحظات برنامه ما را همراهی کنین. برنامه دیگه افغانزون هم شما بیننده باشین و چینل افغانزون سابسکرایب کنین، لایک، کامنت، شیر را نره. در این برنامه گرداننده شما احمد فواد نادری در خدمت شماست. انشالله ما شروع میکنم. البته میخوایم یک قابلی آماده بسازم. ببینیم آشپزی ما چه قسم هستم. البته آشپزی کردیم خود نمیفهم که به کدام سطح است. بازور شما در کامنت بگین که چطور است آشپزی ما. خب ما این چیزا رو ما آماده ساختیم دیگه. شروع میکنیم انشالله با آشپزی خود و شما را هم بعضی تصویرها از جریان آشپزی خود میداشته باشیم. دوستان رو لمن سره بوسی که نه برنامه که مگه تنها مپرید. خب دوستای عزیز، یک بخش دیگ خو آماده شد. کوفته دیگه، کوفته آماده شد بخیر دیگه. حالا میریم به قابلی. خب خب دوستای عزیز، بالاخره نان تیار شد و آماده عدی شد که بخیر ببریم بیرون به توزیع کردن. دیگه میبریم میره توزیع میکنیم تا هموطنای ما صرف کنن و در حق ما و شهدا دعای خیر کنن. با ما باشید.